وقتی لشکر ایران به دژ بیداد رسید، شاه قلعه که اسمش کافور بود اول جنگ رو شروع کرد و به همراه سپاهش به سمت ایرانیا تاخت. چو گستهم گیتی بران گونه دید، جهان در کف دیو وارونه دید. بفرمود تا تیر باران کنند، بر ایشان کمین سواران کنند. کافور شمشیرش رو بلند کرد و چنین گفت کافور با سرکشان، که سندان نگیرد ز پیکان نشان. اگه حالت گرفته است، چشات پف کرده و خسته است، پاشو چای دم کن، کیک تو فرن، بشین و گوش کن به داستامین و فن. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این پادکست داستامینوفنه. داستامینوفن پادکستیه که من داخل اون برای شما قصه میخونم. ما در تلاش هستیم که شاهنامه رو به گونه دیگه‌ای روایت بکنیم تا ارتباط نسل جوان ما با قصه های این سرزمین حفظ بشه و بفهمن که چه گوهر نایابی در ادبیات این سرزمین خفته که ما میخوایم اون رو دوباره زنده بکنیم. امیدوارم که لذت ببرید و سابسکرایب ما یادتون نره و اگر دوست داشتید لطف کنید لایک و کامنت برای ما بگذارید تا ما بتونیم به این مسیر ادامه بدیم. اما رستم با سپاهش برای استراحت و شکار به شهر سوقت رفتن و مشغول بزم بودن که کسی برای رستم خبر آورد که در نزدیکی این دشت شهری هست به نام بیداد که خوراک مردمش از گوشت انسانه و غذای شاه بیداد شهر گوشت کودک نارسیده است. به خان چنان شهریار پلید، نبودی جز از کودک نارسید. وقتی تهمتن این خبر رو شنید آشفته شد و دستور داد تا 3000 مرد جنگی همراه با گستهم و بیژن و گیو به سمت دژ بیداد حمله کنند. وقتی لشکر ایران به دژ بیداد رسید، شاه قلعه که اسمش کافور بود اول جنگ رو شروع کرد و به همراه سپاهش به سمت ایرانیا تاخت. چو گستهم گیتی بران گونه دید، جهان در کف دیو وارونه دید. بفرمود تا تیر باران کنند، بر ایشان کمین سواران کنند. کافور شمشیرش رو بلند کرد و چنین گفت کافور با سرکشان، که سندان نگیرد ز پیکان نشان. همه تیغ و گرز و کمند آورید، سر سرکشان را به بند آورید. گستهم که انتظار همچین جنگاوری رو از سپاه اندک کافور نداشت، بعد از اینکه دید بسیاری از سربازای ایرانی کشته شدن، سریعاً به بیژن گفت هرچه زودتر پیش رستم برو و بگو که به کمکش نیاز داریم. وقتی خبر به رستم رسید به رخش نشست و به سمت دژ حرکت کرد و خودش رو به کافور رسوند و گفت ای سگ بدگوهر، کنون رزم و رنج تو آمد به سر. کافور شمشیری به سمت رستم انداخت که رستم با سپر دفعش کرد. کافور دست به کمند برد، کمندی پرتاب کرد که اون هم کارگر نشد. رستم خشمگین شد، گرز رو از زین اسبش جدا کرد و دور سرش چرخوند. عمودی بزد بر سرش پور زال، که بر هم شکستش سر و ترگ و یال. چونین تا در دژ یکی حمله برد، بزرگان نبودند پیداز خورد. تهمتن وقتی کافور رو از میون برداشت تا درب دژ با رخش تاخت. ساکنان قلعه در دژ رو بستن و از بالای دیوار بارش تیر به سپاه ایرانو شروع کردن. بزرگان شهر به دیوار قلعه اومدن و به رستم گفتن که بیهوده زحمت نکش، این قلعه ساخت دست تور فریدونه و سالها وقت صرف استحکامش شده.
اینقدری هم اسلحه و خوردنی در قلعه هست که مدتها کسی نیاز به بیرون اومدن نداره. قبل از تو هم بارها اومدن تا در این دژ رو باز کنن ولی هرگز موفق نشدن. وقتی رستم این حرف ها رو شنید با دقت به دژ نگاه کرد و شگفت زده شد، چرا که قلعه‌ای بود بسیار مستحکم و مرتفع. اما رستم از کدوم مبارزه عقب نشسته بود که در این یکی عقب بشینه؟ تنور جنگ داغ شد. ساکنان دژ نفت سوزان به سر ایرانی‌ها می‌ریختند. رستم دستور داد تا پی دیوار دژ رو بکنن. خودش هم کمانش رو به دست گرفت و هر کس که سر از باری دژ بلند می‌کرد که تیراندازی کنه رو مثل مرغ در هوا شکار می‌کرد. شاهکنها ستونهای چوبی زیر دیوار دژ گذاشتن، نفتالودشون کردن و آتش زدن تا قسمتی از دیوار دژ بالاخره فرو ریخت. چون نیمی ز دیوار دژ کنده شد، به چوب اندر آتش پراگنده شد. فرود آمد آن باره تور گرد، ز هر سو سپاه اندر آمد بگرد. رستم دستور حمله داد. همه سربازها از اسب پیاده شدن و سپر و تیر و کمان به دست گرفتن. نیزه‌دارها هم پی اونها در حرکت شدن. بیژن و گسته هم در جلوی صف از دیواری که ریخته بود وارد دژ شدن. در دژ ببست آن زمان جنگجوی، به تاراج و کشتن نهادند روی. چه مایه بکشتند و چندی اسیر، ببردند زان شهر برنا و پیر. رستم وقتی پیروز جنگ شد به سردارانش گفت: حالا که شر این آدمخوارها رو از سر مردم کم کردیم و این دژ رو گرفتیم، 3 روز رو اینجا استراحت میکنیم و روز 4 برای جنگ با افراسیاب و پایان این کینخواهی به سمت پایتخت توران میتازیم. خبر به افراسیاب رسید که سپاه رستم در راه پایتخته. افراسیاب دنیا پیش چشمهاش سیاه شد. پریشون به سمت بزرگان اومد و گفت: چه کسی تا به میدان رستمو داره؟ میون سرداران من دیگه پهلوونی باقی نمونده. اما بزرگان اون رو دلداری دادن و یکی از اونها گفت: سلیح هست بسیار و مردان جنگ، دل از کار رستم چه داری به تنگ؟ ز جنگ سواری تو غمگین مشو، نگه کن بدین نامداران نو. چنان دان که او یک سر از آهن است، اگرچه دلیر است هم یک تن است. اما تاب مقاومت با 1000 نفر رو که نداره. اینقدر به گوش افراسیاب خوندن که دلش آماده جنگ شد. افراسیاب به فکر فرو رفت و تصمیم گرفت از شاه پولادوند برای جنگ با رستم کمک بگیره. گفتنی ها رو به پیران گفت و در خیمه‌ای تنها دبیرش رو پیش خوند و گفت نامه‌ای برای پولادوند شاه بنویسه. افراسیاب نامه رو مهر کرد و پنهانی پولادوند رو به مشارکت در این جنگ دعوت کرد و وعده داد اگر بتونی از سد رستم بگذری، نیمی از گنج و کشور رو بهت میدم و نام تو تا دنیا به جاست یگانه خواهد شد. افراسیاب نامه رو به پسرش سپرد تا در پنهان برای پولادوند ببره. وقتی نامه به پولادوند رسید و وعده گنج و مال رو شنید، جنگ رو قبول کرد. اما پولادوند کیه؟ پادشاه مغرور و از خود مطمئنی که در کوهی سر به فلک کشیده قلعه بلندی داشت. به همراه لشکر فراوان و بزرگی فردای اون روز لشکرش رو به هامون کشید و به سمت افراسیاب حرکت کرد. خبر به افراسیاب رسید که سپاه پولادوند به این سمت میاد. به استقبالشون رفت. افراسیاب تمام قصه سیاوش و کینخواهی های ایران رو برای پولادوند گفت و در آخر هم اضافه کرد که تمام هم و غم توران فقط از یک نفره و اون هم رستم دستانه که در جنگ لباس پلنگ می پوشه.
پولادوند تازه اونجا بود که فهمید رستمی که در نامه گفته بودن رستم دستان منظورشون بوده. پس حسابی فکری شد و بعد به افراسیاب گفت در جنگ شتاب نکن. اگر رستم همونیه که در مازندران پهلوانی کرده و از 7 خان گذاشته، به در رید پهلوی دیو سپید، جگرگاه پولاد قندی و بید، مرا نیست پایاب با جنگ اوی، نیارم به بد کردن آهنگ اوی. تن و جان من پیش رای تو باد، همیشه خرد راهنمای تو باد. من او را براندیشه دارم به جنگ، به گردش بگردم به سان پلنگ. اما وقتی من با اون گلاویز شدم، شما باید گروهی بهش بتازید، بلکه به این طریق از پادرش بیاریم. افراسیاب از حرفهای پولادوند شاد شد و مشغول میگساری شدند. شب که به نیمه رسید و پولادوند حسابی مست شده بود، منم رو شروع کرد و گفت که من بر فریدون و ضحاک و جم، خور و خواب و آرام کردم دوشم. به رحمن بترسد ز آواز من، و از این لشکر گردن افراز من. من این زابلی را به شمشیر تیز، برآوردگاه بر کنم ریز ریز. اما صبح که رسید، چو بنمود خورشید تابان درفش، معصفر شد آن پرنیان بنفش. سپاه پولادوند همراه افراسیاب و سپاه توران روانه جنگ با سپاه ایران شد. در سمت دیگه جنگ تهمتن بپوشید ببر بیان، نشست از بر ژنده پیل ژیان. پولادوند از این سمت و رستم دستان از سمت دیگه. دو سپاه لحظه به لحظه به هم دیگه نزدیکتر می شدن و آتش این کینه قدیمی ایران و توران لحظه به لحظه شعله ورتر می شد. این بود ویدئوکست پادکست داستامینوفن و قصه شاهنامه به نثر. امیدوارم که از شنیدنش لذت برده باشید. حتما کانال ما رو سابسکرایب بکنید تا اپیزودها رو از دست ندید. اون زنگوله رو بفشارید. لایک و کامنت انگلیسی هم فراموش نشه که این بزرگترین حمایت از ماست تا بتونیم شاهنامه رو برای شما روایت بکنیم. نوش گوشتون باشه و تا قصه بعدی قصتون بی قصه.